از من میپرسن نظر شما، به نظر شما وظیفه یک دانشجوی مطلوب و دارای همت بلند و آینده نگر چیه؟ بنده جوابم اینه: اول ایجاد تحول در ذهن و در واقعیت جامعه خود، بعد ایجاد تحول در ذهن و واقعیت جهان. تعجب میکنید دانشجو مثلا واقعیت جهان رو عوض میکنه؟ تعجب نداره. شما امروز دانشجو هستید، اما فردا همین دانشجوی امروز مدیر سیاسی است، اداره کننده یک بخش مهمی از کشور. اینایی که الان مسئولین کشورن دیروز دانشجو بودن دیگه، مثل شما. حالا الان مشغول اداره کشورن، مشغول اداره سیاسی، اقتصادی، دیپلماسی. دانشجوی امروز فیلسوف فرداست، محقق فرداست. دانشجوی امروز فعال فرهنگی یا مطبوعاتی رسانه‌ای مؤثر فرداست. دانشجوی امروز رئیس فردا، مغز متفکر فردا، عنصر اثرگذار فرداست. همیشه که بناس انسان جوان و دانشجو نمونه. شما امروز می توانید جوری زمینه را آماده کنید که فردا که تبدیل شدید به این عناصری که گفتم، به معنای واقعی کلمه اثر بگذارید. هم ذهن جامعه را عوض کنید، هم واقعیت جامعه را عوض کنید.